من وای بر من چرا رختی عروسی کردی برتن از این کارت شدم راضی و مردن نمی. کجا بودی گیلا؟ بله بابا. کجا بودی؟ اشتنم اشتیاری خوبی؟ نگو کجا بودی؟ گفتم برم سعی کنم اینجا کمی اخلی چیزی یا سیمارغ داره سعی کنم دیشب بارش کرده سیمارغ حتما هست می تو اخلم گفتم بچینم برای دیگه گپا نگر نه نمیگفتم برو کمی سیمارغ چی میگن تو گپ مر گوش کش که چی میگم برو خر سوار شو بیار به طبق چه بسته کو بفهمی هم بلر هم ورد هم جو بغل دیوالو کو بدیدی چه شفتلستون چه شفتلستون هم بغل دیواله همون جو مکمل دو بیله کار میکنی خیلی خور مونده هم نکن که دور سر کار داره بفهمی نه باید بارش کنه کم دیوال چپا کنه همون جو کار باش که بره دیگه جوی بره بفهمیدی برو دیگه خیر سوشو برو 3 روز اینجا کار کنم 3 روز 4 روز کار داره خورده مونده هم نکن دیگه که به یک سر بلزنی دم خم راست کن میجی خورده نکشه بده خاله به سیمارغ نرم نه هر کار فرض گفتم سنت گفتم برو که من میرم بازار میکشه میگه بسون با من میام چرخ پیش رو یک اول هستو میگیرم برو حالا گل دانه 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 کیار جان غر کرده نمیای خانه حالا گل دانه دانه نه بخش کوچه تنگت برا مال می نکته به تاجور حالا گل دانه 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 کیار این غر کرده نمیای خانه حالا گل دانه دانه صف دستی نپوش کالا سیاره میشاب از این جگا کو غال داره بیا گل دانه دانه اگه من به تاجی میزیدی که چند تا پشبیل به تو باف میکردم خرابم ای جان محبوب امین جا خوبیه تو به چرک که من بروم می جور پاک بکنم هی دلت منده مرا آنه دیگه میجگا مرگ خوب که بخور ایوانک برو بخور میجگا غلط که دیگه بخور بچه نه پیش نایم خیلی بلال بخواه زمینا بخور بچه
کاش که یک شکل آقا سادات می‌آورد که یک ذره کار کردن نمی‌کنه چون اول شروع این بر بسته راست میگم این پیرمه بابا جان ایجو کلان بنده اگه می خدای نکرده زمستون بارش میباره بیایه او بس که دیوالک چپه میشه ای از روی سر تا بزی سر با مگرم بستم و خودی پیار خود مگرم گل بدم و دای کنیم و چه سر و چار زحمت میکشیم خلاص میشه میره برد کار خود از این قسم ما زحمت کشیم که تایی با خری هم هسته در باغ اینا خوبه در نداره تو را من میان همه خلق عالم اگر می پرستم تو را می پرستم تو را من از صدق و صفا می پرستم میگم برو دیگه جون سره هیچی مونده نمیشی بش یک چند دقیقه به یک جایه سیکتوی با بیل میزنه نبینی غم هجران آخه جا یار مکو گفتگ مونده نکو خور کم کم دم خور بگیر خوشو خوشک یه باغ خود مانه کی میتونه مثلا با من بگه تو کار نکردی کار کردی 10 دقیقه سرخو میگذارم با بال یایم با قرار که دیگه دوباره شروع میکنم اینجا کنمش برو خش برو آنه خلاص دیگه خو شد باشه چند دقیقه دیگه هم بس تکایم اینجی که هیر حل خو ببوره که یک دای میشیم برو منجگو یک دای خلق قیق کشی یا بیدار میشه 100% بیدار میشه باشه که حل خوب خوشه پیار ما همیته گفت اگر چون دم دست تو بیام و دور بیار انا خر از ایروا میکنم همین تو دم میدم طرف خونه لشته تر شد کل با من زمین ها گله
شدم گشنم بشدم. نون بخورم به سرا با بیام. عمال 60 متر کار کرده باشه. نه این خر ما چی شو؟ خر کنه میگم من مخ کردم که به علف بچره. با بیلا ما حیات مبره بودم برفتن تیر شدم. اصلا من نفهمیدم که خر به کجایه. حال بابا ما میگه چرا خر نوردی؟ نه آنی همین جلت کرده بود خیلی خر. این برفته باشه یه از اینجا او که کنده نمیتونست خورد.